مرکز مطبوعات وزارت کارهای داخلی تاجیکستان روز 26 ایول سال 2023 از آشکار شدن باز یک حالت سوءقصد به کشتار همسر از جانب شوهر خبر داد. بنا به اطلاع رسمی، ضمن برگزار نمودن چاره‌بینی‌های اپراتیوی جستجویی از جانب کارمندان میلیسیا معین کرده شد که مرد 28 ساله قبلا هم زندانی شده ساکن نویه باباجان غفوروف نیمه شب 25 ایول سال 2023 تقریبا ساعت 23:30 بنابر سبب نافهمی‌های به میان آمده در خانه استقامتی همسرش جوانزن 21 ساله ساکن نویه مذکور با جنگ و جنجال نموده با استفاده از کارد به اعضای حیاتاً مهم بدن او چند ضربه زده است. در نتیجه جبر دیده جراحت‌های وزنین جسمانی برداشته در بیمارخانه بستری گردیده است. تفصیلات دیگر این حادثه آورده نشده است. درباره سبب مناقشه شوهر با همسر جوانش نیز چیز بجز از بنابر سبب نافهمی‌ها به میان آمده گفته نشده است. وزارت کارهای داخلی گفت این ساکن نویه باباجان غفوروف سال 2014 بر اساس قسم دوم ماده 373 کودکس جنایتی جمهوری تاجیکستان برای ویران کردن قاعده‌های آیین‌ناموی خدمت در صف قوه‌های مسلح یا به اصطلاح دیگر برای دیدفشین زندانی شده بود. وزارت کارهای داخلی گفت اوید بین حادثه تفتیشات ادامه دارد. به شوهر بجل برای رسانیدن آسیب وزنین به سلامتی همسرش تا چند سال زندان تهدید میکند. وقتهای آخر از تاجیکستان درباره کشتار و قصد کشتار خویشاوندان نزدیک به خصوص کشته شدن همسران از دست شوهرانشان خبرهای زیاد به دست میرسند. کشتار همسران در اکثر مواردها در زمینه رشک صورت میگیرد. جامعه شناسان افزایش چنین جنایت‌های سنگین خانوادگی را به افت ارزش‌های اخلاقی در جامعه ربط میدهند. روحانیان از ارزش‌های مذهبی دور شدن مردم را سبب چنین تمایل در جامعه نام میبرند.